ابن جوزی رحمه الله میفرمایند اگه شیطان ابلیس اومد پیشت و بهت گفت که چقدر دعا میکنی و دعات هم قبول نمیشه، در جوابش بگو که من با دعا کردن عبادت میکنم. رسول الله علیه السلام میفرمایند الله متعال شرم میکنه از اون بنده ای که دستهاش رو بلند کنه و دستهاش رو خالی برگردونه. الله متعال از اون بنده شرم میکنه. هر جای قرآن رو که بخونید نوشته شده فاستجبنا له، پس دعاش رو اجابت کردیم. فاستجبنا له، پس دعاش رو اجابت کردیم. اینقدر دعا کن که الله متعال آخرش بهت بگه فاستجبنا له، پس دعاش رو اجابت کردیم. هر روز دعا کن، هر روز. سلام علیکم. مسلمان واقعی کسی است که مسلمانان از دست و زبانش در امان باشند. مواظب زبونمون باشیم، مواظب دستمون باشیم. این دست راحت بالا نره تا این نفر یه چیزی گفت بزنیم زیر گوش مردم که زور داریم. کسی نتونه با ما حرف بزنه. احساس غرور و قدرت داشته باشیم. محمد الفیان نویسنده سعودی میگه که هر وقت غرور برات داشت، هر وقت احساس غرور و قدرت کردی، به این فکر کن که یک ویروس که حتی با میکروسکوپ معمولی هم نمیشه اونو ببینی، میتونه سالها تو رو بندازه روی رخت خواب و نتونی تکون بخوری و حتی میتونه جونت رو بگیره. غرور خطرناکه، حتی اگر این غرور ایمان باشه، یعنی به ایمانمون مغرور بشیم، یا غرور اخلاق خوبمون باشه، یعنی به اخلاق خوبمون مغرور بشیم، یا غرور تقوا باشه، یعنی فکر کنیم خیلی متقی هستیم. میدونید مؤمن به چه شخصی میگن؟ مؤمن به شخصی میگن که وقتی تنها میشه در معرض شهوت مال، شهوت زن، شهوت فیلم های غیر اخلاقی قرار میگیره. اون لحظه خودش کنترل میکنه. اون لحظه ترس از الله در قلبشه، تمام وجودشو گرفته. به این شخص میگن مؤمن. اگر میخوایم ایمانمون رو بسنجیم، زمانی بسنجیم که تنها میشیم، در معرض شهوت قرار میگیریم، نه در 2 رکعت نماز. و خداوند چه زیبا میفرمایند و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. و اما کسی که از مقام و منزلت پروردگارش ترسیده و نفس خود را از هوا و هوس باز داشته، پس بهترین جایگاهش بهشت است. کسایی که متأهلن گوش بدن. اشتباهی که خیلی از دخترها انجام میدن اینه که به مردی التماس میکنن تا بهش خیانت نکنه، و اشتباه بزرگتر اینه که با مردی میمونن که اصلا بهش اهمیت نمیدن و اونو اولویت اول زندگیش قرار نمیدن. اینو بدون، مرد به زنی وابسته و علاقمند نمیشه که به خاطرش گریه کنه، بلکه مرد به زنی وابسته و علاقمند میشه که باعث اون مرد به گریه بیفته. و اشتباه مردان، مردی که زنش رو اینقدر تحت فشار قرار میده تا بهش خیانت نکنه. و بهترین مردان مردیه که قلب زنش رو پر از محبت و عشق کنه تا هرگز به مرد دیگه فکر نکنه. خیلی ساده است. سلام علیکم. و رحمتی وسعت کل شی، و رحمتم همه چیز رو فرا گرفته، همه چیز رو. الله متعال 100 تا رحمت داره، 100 تا رحمت که فقط یه رحمتش رو در بین انسانها و جنها و جانوران قرار داده. محبت، دلسوزی، رحم. وقتی یه مادری رو میبینی که فرزندش رو چقدر دوست داره، اینا همش فقط یه رحمت الله متعاله و 99 تا از رحمتاش تو آسمونه پیش خودشه. فکرشو بکن الله متعال چقدر بنده هاش رو دوست داره. ما انسانیم، اشتباه میکنیم، گناه انجام میدیم، فقط لازم توبه کنیم و وارد بهشت میشیم. و در آخر الله متعال به هیچ کس ظلم نمیکنه و بهشت رو برای صالحان و نیکوکاران آماده کرده. سلام علیکم. یوسف علیه السلام، پدرش خیلی دوستش داشت. این خوبه یا بد؟ خوبه.
بعدش چه اتفاقی افتاد براش؟ تو چاه انداختنش. چاه خوبه یا بد؟ بده. بعد از اینکه تو چاه انداختنش چه اتفاقی افتاد براش؟ وارد قصر شد. قصر خوبه یا بد؟ خوبه. بعد از اینکه وارد قصر شد چه اتفاقی افتاد براش؟ زندانی شد. زندان خوبه یا بد؟ بده. بعد از اینکه زندانی شد چه اتفاقی افتاد براش؟ عزیز مصر شد. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. شاید یه چیزی رو دوست نداشته باشید، ازش خوشتون نیاد ولی براتون خوب باشه، و شاید یه چیزی رو دوست داشته باشید ولی براتون خوب نباشه. و در آخر آیه والله یعلم و انتم لا تعلمون، و الله میدونه و شما نمیدونید. سلام علیکم.